امشب در 24 نشست شورای امنیت سازمان ملل درباره برنامه هسته‌ای و موشکی ایران، نماینده آمریکا به ایران اینترنشنال گفته واشنگتن و متحدانش جلوی برنامه موشکی بالستیک تهران رو میگیرن. در میانه اختلاف بر سر یک میدان گازی مناقشه برانگیز در خلیج فارس، وزیران نفت و انرژی ایران و عربستان در حاشیه نشست اوپک دیدار کردند. و ورود رسمی اپلیکیشن تردز به میدان رقابت با توییتر، ابزار جدید زاکربرگ، با استقبال گسترده کاربران شبکه‌های اجتماعی روبرو شده. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. ساعتی پیش نشست شورای امنیت سازمان ملل درباره برنامه هسته ایران و اجرای قطعنامه 2231 به پایان رسید. در این نشست نماینده آمریکا فعالیت‌های موشکی و بلندپروازی هسته‌ای جمهوری اسلامی رو تهدیدی برای صلح و امنیت جهانی خوند. رابرت وود در عین حال خواهان اعزام گروهی برای تحقیق درباره نقش جمهوری اسلامی در جنگ اوکراین شده. همزمان نماینده اتحادیه اروپا توسعه برنامه پهپادی ایران رو تهدیدی بین‌المللی خونده و گفته استفاده از پهپادهای ایرانی توسط روسیه در جنگ اوکراین نقض آشکار قطعنامه 2231 سازمان ملل. به گفته نماینده بریتانیا اگر تهران به دنبال اعتمادسازی باید رویکردش رو تغییر بده. ایران همچنین سیستم‌های تسلیحاتی پیشرفته به حوثی‌ها در یمن ارائه می‌کنه در مغایرت با قطعنامه 2231 و این البته امنیت و ثبات منطقه‌ای و شکوفایی منطقه خاورمیانه رو به خطر میندازه. همکاران محترم، محدودیت‌های ذکر شده در قطعنامه 2231 هدفشون ایجاد اعتماد بود به ایران به عنوان یک بازیگر بین‌المللی قابل اعتماد. اما فعالیت‌های اخیر نشون میده که بازگشتن به شرایط سال 2015 ممکن نشده و ایران نیاز داره که قدم‌های جدی و مهمی برداره اگر که میخواد که دوباره اعتماد سازی کنه. مریم رحمتی خبرنگار ما در سازمان ملل متحد و همینطور منصور فرهنگ تحلیلگر روابط بین الملل از نیویورک با ما هستند. با خبرنگارمون مریم شروع میکنم. چه گذشت در این جلسه مریم؟ فردا جلسه بسیار مهم بود و تمرکز اصلی بر روی توسعه برنامه هسته‌ای و برنامه موشکی جمهوری اسلامی، اجرای قطعنامه 2231 شورای امنیت درباره برجام و همچنین ارسال پهپادهای جمهوری اسلامی به روسیه و استفادهش در جنگ اوکراین بود. همونطور که تو اشاره کردی، کشورهای اروپایی و تعداد زیادی از کشورهای عضو شورای امنیت درباره برنامه موشکی جمهوری اسلامی ابراز نگرانی کردند و همچنین پیشرفت در برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی. در این جلسه روزماری دیکارلو معاون سیاسی دبیرکل سازمان ملل هم حضور پیدا کرد تا جدیدترین گزارش دبیرکل که 15مین گزارش در مورد اجرای قطعنامه 2231 درباره برجام هست رو ارائه بکنه. او در این بیانیه‌ای که در شورای امنیت ارائه کرد گفت که کلاً به بنبست رسیده مذاکرات هسته‌ای و چشمانداز اجرای کامل برنامه این برنامه کاملاً محدود شده. در این گزارش دبیرکل سازمان ملل از طرفین خواسته که به حساسیت زمانی توجه بکنن و هرچه زودتر تعامل و گفتگو درباره مذاکرات هسته‌ای رو آغاز بکنن. دبیرکل سازمان ملل آنتونیو گوترش قویاً باور داره که تنها راه حل معضل برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی دیپلماسی هست و به همین دلیل از امریکا خواسته که هرچه زودتر تحریم‌های خودش رو لغو بکنه و جمهوری اسلامی هم باید به موارد تعهدات
تغییراتی که داره پایبند بمونه در توافق برجام و اینطور دوباره هم برجام احیا بشه. در قسمت دیگری از این بحثی که امروز جریان داشت در شورای امنیت، موضوع پهپادی جمهوری اسلامی بود که در گزارش دبیرکل سازمان ملل به اون اشاره شده. دبیرکل اعلام کرده در این گزارش که از سوی کشورهای اروپایی، بریتانیا، اسرائیل و دولت یمن نامه‌هایی دریافت کرده در چند ماه گذشته که این کشورها از دفتر دبیرکل خواستند تا یک تیم تحقیقاتی بفرسته به اوکراین درباره پهپادهای استفاده شده در جنگ اوکراین که از سوی جمهوری اسلامی به روسیه فرستاده شده تحقیق بکنه. بریتانیا هم که موضوع برمیگرده به ماه مارس که بریتانیا یک موشک بالستیک رو در آبهای عمان توقیف کرد و از دفتر دبیرکل خواسته که یک تیم تحقیقاتی رو به بریتانیا بفرستن تا در مورد این موشک بالستیک هم تحقیق بکنند. دفتر دبیرکل میگه که بر اساس شواهدی که از سوی کشورها همچون اوکراین و بریتانیا ارائه شده و کشورهای دیگه مثل اسرائیل و فرانسه نشون میدن تصاویر و شواهد که اینها همان پهپادهایی هستند که جمهوری اسلامی تولید میکنه و در مورد موشک بالستیک همون موشک بالستیکی هست که قبلا جمهوری اسلامی در اختیار حوثی ها گذاشته بوده تا علیه عربستان سعودی و امارات استفاده بشه. در مورد موشک کروزی که جمهوری اسلامی در اختیار حوثی ها قرار داده بوده، دولت یمن از دبیرکل درخواست کرده که به یمن سفر بکنه تیم تحقیقاتیش تا در این مورد هم یک گزارش تهیه بشه و این هر سه گزارش تحویل شورای امنیت داده بشه و در این صورت شورای امنیت و اعضاش بتونن در مورد پیشرفت برنامه موشکی جمهوری اسلامی و همچنین ارسال پهپادها یک رویکرد واحد و ویژه‌ای بگیرن. ولی خب کشورهای هم هستند فرداد که تلاش میکنن جلوی ارسال تیم تحقیقاتی دبیرکل رو به این کشورها بگیرند. دبیرکل در گزارشش میگه این شواهد نشون میدن که اینها همون پهپادهای جمهوری اسلامی هستند و همون موشک، ولی ما هنوز گزارش تحقیقاتی خودمون رو تکمیل نکردیم و میشه گفت دبیرکل هم داره به تعویق میندازه این تحقیقاتی که باید در مورد برنامه موشکی جمهوری اسلامی و ارسال پهپادها انجام بشه. به هر حال این موضوعی بود که اعضای شورای امنیت، چه اعضای دائم و غیر دائم به جز روسیه البته و اینکه نماینده جمهوری اسلامی، از دبیرکل خواستند که هر چه زودتر این گزارش‌های تحقیقاتی خودش رو به شورای امنیت تحویل بده. و همچنین نماینده آمریکا کوتاه اشاره کرد که اگر جمهوری اسلامی واقعاً فکر میکنه که ما داریم دروغ میگوییم، باید اجازه بده که دبیرکل تحقیقات خودش رو آغاز بکنه و نشون بده که واقعاً این پهپادها و این موشک‌ها مربوط به جمهوری اسلامی هستند یا خیر. در ادامه هم نماینده جمهوری اسلامی و روسیه سخنرانی کردند و همچنین نماینده اوکراین متهم کرد جمهوری اسلامی رو که داره حمایت میکنه روسیه رو در تهاجم به اوکراین. نماینده جمهوری اسلامی دوباره انکار کرده موضوع ارسال پهپادها رو و همچنین روسیه هم متهم کرده ایالات متحده آمریکا رو که از برجام در سال 2018 خارج شده و به همین دلیل هست که حالا اینقدر پیچیدگی و پیشرفت در برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی دیده میشه. به هر حال در پایان این جلسه شورای امنیت من از رابرت وود، نماینده ایالات متحده آمریکا در این جلسه، درباره اهمیت این جلسه پرسیدم. Iran's ballistic missile programs
برنامه موشکی بالستیک ایران قطعنامه 2231 شورای امنیت سازمان ملل را نقض می‌کند. ما این را به صراحت اعلام کردیم. دیگران همین موضوع را به وضوح بیان کردند. کاری که ایران انجام می‌دهد در مغایرت با قطعنامه است. بنابراین آنچه که ما بهش امیدواریم این است که جامعه بین‌المللی فشار بیشتری بر ایران وارد کند تا از کارهایی که انجام می‌دهد دست بردارد. اما برنامه موشکی بالستیک ایران همانطور که من در بیانیه‌ام به وضوح بیان کردم، تهدیدی بزرگ برای صلح و امنیت بین‌المللی است. ایران می‌داند که برای خلاص شدن از تحریم‌ها چه گامی باید بردارد و ما امیدواریم که ایران این گام را بردارد. اما همانطور که در بیانیه‌ام گفتم، برنامه موشکی بالستیک ایران تهدیدی بزرگ برای صلح، امنیت و ثبات بین‌المللی است و ما هر کاری که بتوانیم با متحدان و شرکای خود برای متوقف کردن آن انجام خواهیم داد. گفتگوی رابرت بود با همکارم مریم رحمتی ازش تشکر میکنم. منصور فرهنگ، کارشناس روابط بین الملل، همچنان از نیویورک با ماست. آقای فرهنگ، این زمزمه هایی که از سمت اروپایی ها داریم میشنویم که برنامه های موشکی ایران و پهپادی ایران میتونه ناقض قطعنامه 2231 باشه، به نظرتون چقدر داره زمینه رو مهیا میکنه برای این بقایای نیمبند برجام به پایان برسه و اروپایی ها هم عملا از اون خارج بشن؟ به نظر من نیت این جلسه و به طور کلی مواضعی که کشورهای اروپایی آمریکا گرفتن بیشتر اهمیت سیاسی داشت تا حقوقی، برای اینکه قطعنامه 2231 که در شورای امنیت مورد تصویب اعضای دائمی قرار گرفت از جمله روسیه و چین، این در ماه اکتبر آینده، در 8 سال بعد از آغاز برجام نقض میشه، تموم میشه. در اون موقع تنها راهی که آمریکا و اروپا بتونن این رو تمدید بکنن ببرن تو شورای امنیت، ولی این بار به احتمال قریب به یقین روسیه این قطعنامه رو وتو میکنه. بنابراین اروپا و آمریکا دارن به ایران رو تهدید میکنن که اگر بخواد به ساختن موشک‌های بالستیک که توانایی حمل سلاح هسته‌ای دارن و همینطور ارسال این نوع تسلیحات مدرن به کشورهای دیگه، به اوکراین یا به یمن بفرستن، در این رو هم در واقع نفی و نقض قطعنامه 2231 میدونن. اگرچه اسم این کشورها نیومده، ولی به طور تلویحی در قطعنامه 2231 اومده که ایران باید فعالیت‌های نظامی خودش رو در منطقه و کمک‌های نظامی خودش رو محدود بکنه. بنابراین یک تهدیدی نسبت به ایران بود که اگر حاضر نشه به معیارهای آژانس بین‌المللی انرژی اتمی تمکین بکنه و اجازه بازرسی بده و به طور کلی این دوربین‌هایی رو که در تمام این تأسیسات گذاشته بودن برقرار بکنن از یک طرف، و تغییر غنیسازی اورانیوم در ایران که از 3.5% بوده امروز به نزدیک به 60% رسیده و خروج اورانیوم غنی شده‌ای که امروز در داخل خود ایران، این که آیا ایران تمکین بکنه یا نه سوال بسیار مهمی است که آینده میتونه پاسخ بده، ولی توجه داشته باشیم که این جلسه امروز شورای امنیت خطر و تهدید بسیار بزرگی علیه ایران بود. اصلا نگران این تهدید به قول شما باشه وقتی میدونه که شورای امنیت سازمان ملل با توجه به اینکه یک طرف بحث اصلا جنگ اوکراین هست و روسیه عضو دائم این شوراست، طبیعتا اون رو به تو خواهد کرد، چه نگرانی اصلا باید داشته باشه تهران؟ نگرانی اینه که مثلا موقعی که آمریکا تصمیم گرفت به عراق حمله بکنه در سال 2003، در اون موقع هم روسیه رأی منفی داد، در سال 2003 میگم، و اون موقع با وجود این آمریکایی‌ها علی‌رغم رأی شورای امنیت اقدام به این عمل کرد. امروز اسرائیل هم بدون توجه به شورای امنیت و به طور کلی قطعنامه 2231 اگر ببینه که ایران توانایی حتی بالقوه برای ساختن سلاح هسته‌ای در کوتاه مدت داره، این رو خطری برای امنیت خودش میدونه و بارها گفته که استفاده از گزینه نظامی رو روز میز، و اگر اسرائیل بخواد از گزینه نظامی استفاده بکنه تردیدی نیست که کشورهای اروپایی و آمریکایی هم حمایت میکنن. بله، همونطور که گفتم از نظر حقوقی ایران میتونه بگه که شورای امنیت
این قطعنامه 2231 رو تمدید نمیکنه، ولی واقعیت سیاسی و نگرانی‌های امنیتی از برنامه هسته ایران به حدی رسیده که امکان استفاده از گزینه نظامی علیه ایران محتمل شده. ممنونم از شما منصور فرهنگ، کارشناس روابط بین‌الملل از نیویورک با ما. ساعتی پیش سخنگوی نیروی دریایی آمریکا گفت سپاه پاسداران یک کشتی تجاری با پرچم تانزانیا رو که به گفته او آنها احتمالاً در فعالیت‌های قاچاق دست داشته در آب‌های بین‌المللی خلیج فارس توقیف کرده. این خبر یک روز بعد از اونه که آمریکا اعلام کرد از توقیف 2 نفتکش توسط جمهوری اسلامی ایران جلوگیری کرده. ناوگان پنجم نیروی دریایی آمریکا دیروز هم با انتشار ویدئویی از این اتفاقات گفت نیروهای ایرانی به سمت نفتکش ریچموند وایجر تیراندازی کرده اما تلفاتی نداشته. تهران گفته برای توقیف نفتکش ریچموند وایجر از مرجع قضایی هرمزگان حکم قضایی داشته. تهران مدعی این نفتکش با یک شناور ایرانی برخورد کرده و بعد از محل دور شده. همکارم آرش علی اینجا در استودیو با ماست. نزدیک 20 مورد در یک سال گذشته ایران مزاحمت واسه کشتی‌های بین‌المللی ایجاد کرده، ولی تیراندازی تا این اندازه رویارویی با یک کشتی تجاری بی سابقه است، اگر شاید هم کم سابقه باشه، من به یاد ندارم. رفتید سراغ تحلیل اولش، درسته، و بعد سوراخ کردن یک کشتی اینجوری از طرف ارتش جمهوری اسلامی برای بار اوله که ما ببینیم این اتفاق میفته. آیا کسی در ایران داره سعی میکنه ارتش رو فشار بده و حل بده توی این داستان و درگیرش بکنه؟ به خاطر که حتی سپاه پاسداران هم تا حالا در این موارد دیده بودیم مین میچسبونن به بعضی از این تانکرها یا کشتی‌ها، اما ندیده بودیم که شروع کنن به شلیک کردن به یک کشتی برای که متوقفش کنن و بعدم بخواهن ببرنش. داستان این است که الان شما همچنین که دیدید نیروی دریایی آمریکا از جمله در واقع پایگاهی که در بحرین دارن در تمام اینها رو رصد میکنه. اون چیزی که ما شنیدیم از سنتکام میگوید که این مورد آخری که ما الان میشنویم که در 60 کیلومتری در 60 مایلی آبهای در 60 مایلی عمان در واقع اونجا توسط نیروی دریایی به شلیک شده است و بعدم دردسری که برای بقیه تفکیک‌های دیگه به وجود اومده در اون منطقه نیروی دریایی آمریکا سنتکام میگوید همه اینا رو رصد میکنه و تحلیل میکنه، ببینید کدومش باید وارد بشه. مثلا در این 2 موردی که روز چهارشنبه وارد عمل شد، همینم نادره. معمولا خیلی اوقات ایران موفق میشه کشتی‌ها رو ببره به سمت آب‌های خودش. ببین اون چیزایی که من خوندم از اولا نوع ناوی که امریکایی‌ها فرستادن و بعد هم نوع پهپادهایی که رو اون ناوها بوده که قابلیت تهاجمی دارن و میتونن برن روی محل موشک پرتاب بکنن، میتونست به درگیری بیانجامه به راحتی. و بعد آمریکایی‌ها هم دارن نشون میدن به ایرانی‌ها که ابایی ندارن که بخوان تو منطقه بخوان درگیرشن. وال استریت جورنال میگوید این بعد از این اتفاق میافتد که اماراتی‌ها پشت سر هم از آمریکایی‌ها خواستن که در این مورد وارد عمل بشوند و سعی کنن با این نیروی بیشتری به جمهوری اسلامی واکنش نشون بدن. همین 20 موردی که شما داری میگی، بسیاری از این کشتی‌ها و تانکرها یا دارن نفت امارات رو میبرن یک جایی یا یه سری مواد رو دارن میبرن از یک جای امارات متحده عربی به یک جای دیگه‌اش و خب این دردسر درست کرده است برای اماراتی‌ها و الان به نظر میآید که سنتکام تصمیم گرفته که به این اولا انتخاب بکنه وارد کدومی که از این درگیری‌ها میشه. یکی از این تانکرها متعلق به شرکت شورون هست، یک شرکت آمریکایی است. این در پاسخ به اون داستان تانکر سوئز راجان هست. هنوز آمریکایی‌ها به دنبال شرکت‌های آمریکایی هستن. تانکر دیگری هم که اونجا هست مثل اینکه یک شرکت آمریکایی اون رو مدیریت میکنه، با اینکه به نظر میاد جفتشون تحت پرچم پاناما بودن اگر اشتباه نکنم. اما مدیریت یکیشون فکر کنم لیبریا بود، یکیشون پاناما. به هر جهت یکیشون مال شورون هست و اون یکی تحت مدیریت جزایر مارشال، یکی جزایر مارشال. به هر جهت میگم این داستان به نظر میاد سنتکام اولا دارن انتخاب میکنه که وارد کدوم یک از این داستان‌ها بشود. در این بیانیه هم که شما خوندید خود آمریکایی‌ها میگویند به نظر میاد که اون کشتی که الان ایرانی‌ها گرفتن در کار قاچاق بوده است. این چیزی که خودمون خوندیم به نظر میاد تو کار قاچاق بوده. بنابراین سنتکام میگوید ما رصد میکنیم و انتخاب میکنیم که وارد کدوم یک از این درگیری‌ها بشویم. ممنونم از تو آرش علایی، همکارم اینجا در استودیو. وزیران نفت و انرژی ایران و عربستان در حاشیه سمینار اوپک درباره وضعیت بازار نفت و سرمایه‌گذاری دو کشور بر سر میدان‌های مشترک گفتگو کردند. گفتگوی جواد اوجی و عبدالعزیز بن سلمان در حالیه که دیروز صحبت‌های مقامات عربستان درباره انحصاری بودن یک میدان گازی مورد مناقشه در خلیج فارس برای دو کشور کویت و عربستان جنجال برانگیز شده.
بزرگترین بخش میدان گازی بین دو کشور عربستان و کویت واقع شده و بخش دیگری از این میدان گازی هم در مرزهای ایران قرار داره. سال پیش دو کشور عربستان و کویت بدون جلب موافقت ایران برای بهره‌وری از این میدان گازی یک توافقنامه امضا کردند که با اعتراض تهران روبرو شد. مهدی مصطحی، کارشناس بازار نفت از لندن با ما. مصطحی، خب خیلی اوقات دعوای این چنینی وجود داره، معمولا به دیوانهای بین‌المللی میره، ولی آنچه که روی نقشه داریم میبینیم بر اساس توافقات مرزی بین‌المللی چقدر ایران محق هست، چقدر کویتی ها یا سعودی ها محق هستند؟ با درود به شما و بینندگان شما. واقعیتش اینه که اون مدلی رو که میان خطوط دریایی رو یا مرزهای دریایی رو تعریف کنن، این مرتبا رو به روز میشه و سعی میکنن دقیق ترش بکنن و این چیزی هستش که فرض بکنید حدوداً 6 ماه پیش آخرین ورژن، آخرین مدل این توضیحات آمده بیرون به عنوان مدل 11 هستش که تو بیشتر توضیح میده، بیشتر دقیق‌تر مرزهای دریایی بین دو رو تعریف میکنن. یعنی این به لحاظ حقوقی جای تعریف داره. البته این وزارت نفت جمهوری اسلامی تعریف میکنه که میگه ما رفتیم درزنگاری کردیم و میزان بیشتریش به بخش ایران هستش. این جدا از این هستش، ولی خب نکته‌ای که خبرگزاری شانا وزارت نفت اعلام کرده خیلی راستش مقداری مضحک هستش که گفته که در این صحبتی که داشتن توافق کردن که سرمایه‌گذاری مشترک بکنن. این سرمایه‌گذاری مشترک یه خورده راستش بخواید عجیبه، چون در حال حاضر وزارت نفت اسلامی حتی توان سرمایه‌گذاری توی اون مناطق یا اون جایی کاملا در اختیار خودش هستش رو نداره، چه برسه به اینکه بخواد بیره در یک خب توان مالیشو داشتن یا توان فنیشو داشتن یه بحث، حق مالکیتی داشتن یک نکته دیگه است، اینطور نیست؟ کاملا درسته، ولی من فکر میکنم به دلیل سابقه کارهای توانمندی‌های تکنیکی که شرکت‌های مختلف نفتی ایران داشتن در معدوم کردن، مصدوم کردن چاه‌های نفتی، فکر میکنم که هیچ کدوم از طرف کویتی و عربستان سعودی حاضر نباشند شرکت‌های ایرانی بیان اینجا. من حدس میزنم، به گمان من در نهایت حاضر باشن بگن ما استخراج میکنیم و یه سهمی هم به شما میدیم، ولی بعید میدونم اجازه بدن که پای یکی از این هر کدوم از شرکت‌های نفتی ایران وارد بشه اینجا، چون متاسفانه اینها بیشترین کارنامه رو دارن در تخریب چاه‌های نفتی و این واقعا ولی در فاصله نچندان دورتر الان ایران با قطری‌ها تو پارس جنوبی داره همکاری میکنه دیگه، چرا نباید همین اتفاق در مورد کویتی‌ها بتونه بیفته؟ کاملا درسته، ولی ببینید موضوع اینه که تو همون جایی که الان هستش، فقط جهت اطلاعتون، بیشتر کارها رو دارن از طرف قطری‌ها دارن، یعنی یا از تخصص اون مکانیزم هایی که قطری‌ها برای اینکه جلوی این تخریب و یا صدمه به چاه‌ها زده میشه کارها رو بیشتر دارن قطری‌ها انجام میدن، در ضمنی که خب ایران داره سهمش رو برمی داره و البته ادعا میکنه که سهم بیشترش داره، قطری‌ها دارن سهم بیشتری برمی دارن. ولی منظورم اینه که این تهدیدات راستش بخشی از کارهای ما این هستش که اون ریسک هایی که به این عملیات نفتی برمیاد رو بیان بررسی کنیم. اینجا به دلیل مسئله تخصص و تکنولوژی که عمده ترین مسائل هست و در این مورد هستش که من مطمئنم که این طرف‌های دیگه‌ای که میدان مشترک رو برش دارن، مثل قطری، مثل کویتی و عربستان سعودی، اینها حاضر نباشن که این تهدیدات به اون منافع مشترکشون وارد بشه. حالا همه اینها همزمان شده با این بحث کاهش تولید نفت توسط عربستان و بعضی دیگر از کشورها. چقدر فکر می‌کنید این کمک می‌کنه به ایران که الان داره غیرقانونی در به خصوص بازارهای آسیایی نفتش رو می‌فروشه؟ ببینید موضوع اینه که در حال حاضر خب عربستان سعودی معتقده که با وارد شدن نفت گویان به بازار نفت به واقع اساساً یک تغییر و یک شگفتی در بازار نفت بود، معتقده که اون میزانی که از نفت گویان داره وارد میشه این میتونه یه مقداری بازار رو در ضرر اوپک به هم برسه. برای همین میخواد به یک نحوی خودش توانایی داره که ظرفیت صدورش رو کم بکنه، ولی برای کشورهای دیگه که متاسفانه کمبود سرمایه‌گذاری دارن این زیاد موضوع این نیستش و احتمالاً به احتمال خیلی زیاد خیلی استقبال میکنن از این قضیه.
من فکر کنم در نهایت خب میدونید حتما با خبر هستید که کشورهای غربی لااقل 8 از اقتصادهای عمده بانک‌های مرکزیشون رفتن رو به طلا. این درست موقعی هستش که موازنه یا توازن بین طلا و نفت به هم می‌خوره یا میزان اون تورم بالا میره، سعی میکنن به این ترتیب قدرت خودشون نشون بدن با رویکرد به سمت طلا. این نشون دهنده یه مقداری تقابل با قیمت نفت است. من مطمئنم در اثر این باعث میشه که قیمت بازار نفت حتما پایین‌تر خواهد. ممنونم از شما. مهدی مصلحی، کارشناس بازار نفت از لندن با ما. بریتانیا، کانادا، سوئد و اوکراین به دلیل انهدام هواپیمای اوکراینی پرواز PS-752 با موشک‌های سپاه پاسداران از ایران به دادگاه بین‌المللی لاهه شکایت کردند. این کشورها در شکایتشون از دیوان بین‌المللی دادگستری خواستن حکم بده که جمهوری اسلامی به صورت غیرقانونی هواپیما را سرنگون کرده و باید عذرخواهی کنه. شاکیان خواستار پرداخت غرامت به خانواده قربانیان هم شدند. دیروز اعضای انجمن خانواده‌های جانباختگان پرواز PS-752 در نشستی با عنوان حقیقت و عدالت تاکید کردند که روند دادخواهی رو تا پاسخگویی جمهوری اسلامی ادامه میدن. بعد از این نشست، حامد اسماعیلیون در تجمعی که در تورنتو برگزار شده بود گفت در جمهوری اسلامی عدالتی برای قربانیان وجود نداره. برای ما عدالتی در کار نیست. اگر عدالتی در کار باشد، جامعه از آن منفعت میبرد. جامعه است که میتواند با کشف حقیقت و اجرای عدالت زخم‌های خودش را التیام ببخشد. اگر عدالتی در کار باشد، آن عدالت از آن کانادایی هاست، از آن ملت ایران است که دهه هاست در رویای عدالتخانه مستقل از قدرت به سر میبرند. پرونده سرنگونی پرواز PS-752 به دیوان بین‌المللی دادگستری ارجاع شده است. همینجا از وزیر محترم خارجه کانادا و اعضای دولت که قتل بیگناهان را جدی گرفتند و آن را در دادگاهی بی‌طرف و بین‌المللی دنبال می‌کنند تشکر می‌کنم. کارهای دیگری نیز قابل انجام است. از جمله دیگر خواسته‌های ما پیگیری پرونده در دیوان بین‌المللی کیفری و قرار دادن سپاه پاسداران در لیست گروه‌های تروریستی است. امید شمس، حقوقدان و تحلیلگر امور بین‌الملل در لندن با ما. آقای شمس، می‌دونیم که این دیوان بین‌المللی دادگستری دعوای بین دولت‌ها رو بررسی می‌کنه و در بهترین حالت هم نتیجهش در این مقطع نتیجه مدنی است. اما همونطور که آقای اسماعیلیون اشاره کرد، شاید امیدواری بسیاری از خانواده‌های قربانیان این باشه که این راه رو اگر نتیجه بده باز بکنه برای مرحله بعدی و اون دیوان بین‌المللی کیفری است. همینطوره. درود بر شما. من فکر می‌کنم که نکته‌ای که وجود داره و بسیار مهم هست این هستش که اگر به در واقع کیفرخواستی که دادخواستی که در واقع تنظیم شده دقت بکنیم و مواردی که این 4 کشور عنوان کردن به عنوان نقض کنوانسیون مونترال، اگر اینها ثابت بشه اون وقت راه باز میشه برای موضوع در واقع بررسی کیفری. اینو باید در نظر بگیریم که بررسی این موضوع در دادگاه بین‌المللی کیفری اگر مبتنی باشه بر در واقع جرایم جدی مثل جنایت علیه بشریت، این متوجه افراد خواهد بود. یعنی مثلا شخص فرمانده هوافضای سپاه پاسداران هست که میتونه مورد پیگرد قرار بگیره و در واقع ویژگی‌های مشخصی داره، از جمله اینکه با توجه به اون چه که ما در این دادخواست می‌بینیم، یعنی برای مثال نقض در واقع قصور در تحقیقات مستقل، تحقیقات سریع و بلافاصله بعد از اتفاق افتادن که نقض ماده 6 هست، قصور در انجام در واقع یک ارجاع پرونده به صورت عادلانه به یک مرجع ذی صلاح عادلانه که پرونده رو پیگیری بکنه که باز نقض ماده 7 فکر کنم کنوانسیون مونترال هست. اینا همه هست. از همه مهمتر این که اقدامات لازم رو انجام بده برای جلوگیری از امحاء شواهد. اگر اینها همه ثابت بشه که چنین نقض‌های اتفاق افتاده، به این معنا هستش که جمهوری اسلامی در قوانین بین‌المللی نه تنها مسئول برای جبران خسارت بلکه مسئله کیفری مطرح میشه و مهمترین در واقع نکته‌ای هم که این 4 کشور مطرح کردن همین هست که این تحقیقات اولا درست انجام نشده، دوما کاملا مغرضانه شواهد امحا شده، از بین رفته و مهمتر از همین که یک پیگرد کیفری برای مقصران اصلی این ماجرا در نظر گرفته نشده. وقتی اینها ثابت بشه اون وقت مسئله بر سر این هستش که آیا قصدی برای حمله به غیر نظامیان وجود داشته که اولین
معیار برای مثال جنایت علیه بشریت است. آیا این یک گستردگی و نظاممندی داشته و آیا مقامات بالا در واقع آگاهی از طرح یک حمله علیه غیر نظامیان رو داشتن و اون وقت هستش که مسئله میتونه در دادگاه کیفری مطرح بشه. حالا تا قبل از رسیدن احتمالی پرونده به دادگاه کیفری در همین دیوان بین‌المللی دادگستری که مدنی هست، خب خیلی اوقات کشورها سر یک قراردادی، سر یک اختلاف مرزی با هم دعوا دارن، وارد این دادگاه میشن، همکاری میکنن، به یک نتیجه میرسن. در این مورد خاص، در مورد ساقط کردن هواپیمای PS 752، همطور که خودتونم به درستی اشاره کردید، میدونیم که لاپوشانی‌های صورت گرفته، بسیاری از اسناد پاک شده و بالاخره در مورد یک دولت مستقر داریم صحبت می‌کنیم که محدوده قضایی خودش دست خودش هست که چه کسی وارسی بکنه نکنه. میدونیم بسیاری از اسناد رو منهدم و نابود کردن. این چقدر کار دادگاه رو میتونه سخت بکنه؟ به اعتقاد من کار دادگاه تا حدودی میتونه ساده بکنه. ببینید این 4 کشور همه فرصت‌های لازم رو به جمهوری اسلامی دادن برای اینکه این وضعیت رو عوض بکنه، برای اینکه کار به اینجا کشیده نشه. این رو هم البته باید در نظر بگیریم که بر اساس در واقع قواعد دیوان بین‌المللی دادگستری، زمانی که در واقع مسائل و اختلافات با مذاکره حل نمیشه و شرایطی ایجاد میشه که در واقع یکی از کشورهایی که طرف هست درخواست در واقع چنین پیگرد پرونده رو میده و زمانی که در واقع همه اون اعضا عضو اون اساسنامه در واقع دیوان باشن، این مسئله میتونه اتفاق بیفته. و خب این اتفاق افتاده. ببینید از ابتدا اینا مثلا اگر یادتون باشه جعبه سیاه رو حاضر نبودن بدن. این رو هم عرض کنم خدمتتون که البته مسئولیت بررسی طبق قوانین بین‌المللی، مسئولیت بررسی هر اتفاق صانعه هوایی که میفته با اون کشوری است که اون صانعه هوایی در واقع حوزه استفاضی اون رخ، ولی این مسئولیت رو به عهده نگرفته جمهوری اسلامی و عامدانه مقرضانه صد و مانعی بر سر راه در واقع کشف حقیقت شده. جعبه سیاه رو تحویل نمیدادن، بلافاصله نیروهای امنیتی رسیدن اونجا، تمام اسناد شواهد رو از بین بردن. ما تصاویر رو می‌بینیم سربازا مثلا یه پرچم رو در آوردن گرفتن دستشون عکس میگیرن، یا یک رفتارهایی که اصلا کاملا با اون پروتکل هایی که برای چنین موضوع بسیار در واقع بغرنج مهمی است در نظر گرفته شده. 2-3 روز دروغ گفته شده، اصلا اطلاعات لازم داده نشده، زیر بار اتفاقی که افتاده نرفتن با اینکه اطلاع داشتن از اینکه چه اتفاقی افتاده و این رو نگفتن. این پنهانکاری ها رو انجام دادن. خانواده ها و قربانیان رو نه تنها در یک تحقیق مستقل دخالت ندادن، اونها رو مشارکت ندادن، اونها رو بازداشت کردن، به شکنجه و تجاوز و کشتن تهدید کردن و یه چنین چیزایی تهدید کردن. خب اینها همه رفتارهای مجرمانه و تبهکاری است که رخ داده و این 4 کشورم به اعتقاد من تا این لحظه واقعا مماشات کردن برای اینکه این مسئله به یک شکل دیگه‌ای حل بشه و این اتفاق نیفتاده. ممنونم از شما. امید شمس حقوقدان و تحلیلگر امور بین‌الملل از لندن با ما در بخش دوم برنامه 24 مفصل به این موضوع خواهیم پرداخت و خود حامد اسماعیلیون هم مهمان برنامه خواهد بود. رویترز در گزارش اختصاصی میگه دولت اوکراین با تشویق نوآوری تسلیحاتی فناوری به دنبال راه مؤثر و مقرون به صرفه مقابله با پهپادهای ارزان قیمتی که روسیه به ویژه برای حمله به زیرساخت‌های اوکراین استفاده میکنه. رویترز میگه ماه پیش به جلسه سری دعوت شده که در اون علاقه‌مندان فناوری، وزرا، مقامات ارشد ارتش اوکراین و شماری مهندس و دانشمند حضور داشتند و در جریان جلسه دولت اوکراین اعلام کرد برای بهترین ایده در برابر پهپاد شاهد ساخت ایران $1,000,000 جایزه در نظر گرفته. رویترز نوشته پهپادهای ایرانی به اندازه‌ای پایین پرواز میکنن که پدافند هوایی نمیتونه اونها رو شناسایی کنه و سیستم هدایتشون به اندازه قویه که ساقط کردنشون با جنگ افزارهای الکترونیکی و مختل کننده فرکانس رادیویی دشواره. از طرف دیگه رویترز میگه پهپادهای شاهد حداکثر $50,000 ارزش دارن و اوکراین میگه نمیخواد برای ساقط کردن یک پهپاد یک موشک $1,000,000 شلیک کنه. تنها در ماه می بیش از 300 پهپاد به اوکراین حمله کرد. وظیفه ما کاهش هزینه ساقط کردن پهپادهای شاهده. داریم درباره شناسایی این پهپادها با استفاده از ابزارهای مختلف مثل صوت شناسی و همچنین درباره مسئله اصلی که ساقط کردن اونا صحبت می‌کنیم. استفاده از موشک‌های پدافند هوایی برای انهدام پهپادهای شاهد $50,000 به نفع ما نیست. هر کدوم از اون موشک‌ها تا $1,000,000 قیمت داره. فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن اینجا در استودیو با ماست. مکافاتی شده این پهپادها برای اوکراینیا، اینطور نیست؟ بله، البته اوکراینیا هم براشون مکافات شده و هم دارن استفاده بسیار خوبی میکنن از
این وسایل پروازی بدون سرنشین برای به دست آوردن یا جبران در حقیقت اون نقطه ضعف‌هایی که در مقابل تعداد بیشتر نیروهای روسیه، تجهیزات بیشتر، قدرت آتش بسیار بالاتر دارن و تونستن اوکراینی‌ها کم کم خودشون رو تطبیق بدن، جوانهای اوکراینی و همینطور شرکت‌های فناوری اوکراینی که باید این نکته در نظر داشت. اصولا صنایع نظامی اوکراین پیش از جنگ هم پیشرفته بوده. در زمان شوروی قطب صنعت نظامی شوروی محسوب می‌شده، بنابراین این پایه رو داشتن. و حتی اگه اشتباه نکنم قبل از فروپاشی موشک‌های هسته‌ای هم اونجا بود، نه؟ بله، موشک‌های هسته‌ای نه تنها پایگاه‌های هسته‌ای داشتن، موشک‌های هسته‌ای شوروی مقدار اونجا مستقر بوده. صنایع موشکی شوروی هم از جمله صنایع یوژنای در اوکراین مستقر بوده و تا همین سال‌های اخیر هم طرح‌هایی برای ساختن راکت‌های فضاپیما حتی داشتن، مثل یوژماش اوکراین. ولی در زمینه هواپیمای بدون سرنشین اوکراینیا تونستن با استفاده از ساده، در حقیقت استفاده از وسایل ساده، تجهیزات ارزان قیمت، بتونن از این امکانات استفاده بکنن برای اینکه اطلاعات رو به صورت لحظه‌ای و به روز به دست بیارن. و خب چندان هم نمیشه انتظار داشت، به خاطر اینکه روسیه از نظر جنگ الکترونیکی بسیار پیشرفته هست و در این ماه‌ها و ماه‌های اخیر هم قابلیت بهتری در جبهه به کار برده. تقریبا میشه گفتش که اینطور برآورد کردن هر درون اوکراینی به طور متوسط بیش از 6 بار نمیتونه پرواز بکنه. بعد اینا رو به هر روش‌های مختلف از کار میندازن و ساقط میکنن، به ویژه روش‌های الکترونیکی. بنابراین اوکراینیا به سمت این پیش رفتن که هواپیمای بدون سرنشین یا کوادکوپترهای خیلی کوچیک و ارزون تهیه بکنن به تعداد زیاد. از کشورهای مختلفی هم در کراود سورسینگ میشه و اینا رو تهیه میکنن و میفرستن برای اوکراین و اینا رو در یگانهای مخصوصی مورد استفاده قرار میدن برای اینکه بتونن در همون چند پروازی که نمیتونن انجام بدن اون اطلاعاتی رو که میخوان به دست بیارن و مراکز دشمن رو کشف بکنن، مختصاتش رو به توپخانه یا سیستم‌های موشکی هایمارس برای نمونه بدن و اون رو بتونه هر چه سریعتر مورد حمله قرار بدن. همین کوتاه کردن زمان کشف تا نابود کردن خیلی اهمیت داره در این جنگ. ولی برعکسش در زمینه پدافندی علیه موشک‌های ایران یه بحثی که خود این گزارش هم میگه اینه که پهپادهایی که جمهوری اسلامی داره میده به روس‌ها بسیار ارزان قیمت هست، در ارتفاع بسیار پایین پرواز میکنه و اینا همه دردسرهای اوکراینی‌ها رو بیشتر کرده برای رصد و بعد منهدم کردن اونها. بله، مشکل هست به خاطر اینکه همونطور که فرمودین پایین پرواز میکنه، سیستم هدایت GPS داره و این طوری جایگذاری شده در بدن این درون ها که در مقابل پارازیت هایی که از زمین به سمتشون هدایت میشه مقداری مقاومت میکنن. GPS شون خیلی و 4 کاناله هست، خیلی سخت میشه اینا رو از کار انداخت. در این حال یه نوع سیستم ناوبری داخلی هم داره که در مواقعی که به سیگنال GPS دسترسی ندارن میتونن همچنان به هدفشون برسن. خیلی جون سختن ولی به هر حال اوکراینی‌ها هم با روش‌های مختلف دارن خودشون رو تطبیق میدن. از انواع توپ‌های ضد هوایی متحرک دارن استفاده میکنن، از اپلیکیشن‌های موبایلی دارن استفاده میکنن که بتونن هرچی سریعتر خبر نزدیک شدن اینا رو بدن و اینکه خب از امکانات پدافندی هم تا جای ممکن استفاده میشه تا بتونن تا حداقل 50-60% اینا رو هم از بین ببرن. خیلی شاید در مواردی بیشتر مفید هستش. ولی به هر حال هرچه همونطور که فرمودید قیمت اینا ارزونه، به تعداد زیاد میتونن درست کنن. روسیه هم داره صنایعش رو در تاتارستان ایجاد میکنه که تا ظرف ماه‌های آینده اونا هم شروع به ساخت اینا بکنن و میشه انتظار داشت که مشکل این درون ها همچنان وجود خواهد داشت. ولی از طرف دیگه اوکراین هم داره دنبال این میره که خودش صنعت درون های در حقیقت انفجاری خودش رو به وجود بیاره و سعی بکنه. یه مدل هست که با حتی سرجنگی 75 کیلوگرمی موثرتر از شاهد 136 هم میتونه باشه. اگر اینا رو به تعداد قابل توجهی بسازن استفاده بکنن شاید اونا هم بتونن یک راه مقابله همترازی رو به این وسیله پیدا بکنن. حالا این پهپادهای ساخت ایران رو یک کشور دیگری مثل فدراسیون روسیه در یک جنگی که ایران مستقیما درش دخالت نداره مثل جنگ اوکراین داره استفاده میکنه، ولی در تصویر بزرگتر
دشمنان منطقه ایران، کشورهای همسایه ایران وقتی نگاه میکنن توان پهپادی ایران رو، کجا ایران رو قرار میده در تدافع و همطور در تهاجم اگر لازم باشه که برای خودش استفاده بکنه؟ خب ایران سالهای زیادی سابقه صنعت هواپیمای بدون سرنشین داره، صنایع قدس، صنایع شاهد، صنایع حصا، و این به تجربه زمان جنگ برمیگرده و بعد از جنگ در دوران عملیات‌های جنگی که در اطراف ایران انجام شد، یک تجربه‌ای نشون داد به جمهوری اسلامی که اینا باید برن به سمت، چون توان هوایی ندارن، هواپیمای بدون با سرنشین آنچنانی ندارن، برن دنبال هواپیمای بدون سرنشین. و این البته یک روندی بود که در همه کشورها به غیر از روسیه دنبال شد. اسرائیل یک تجربه خیلی خوبی بود در مقابل ایران در جنگ سال 1982 در لبنان، به خوبی از اینا استفاده کردن، از بدون سرنشین ها. و با سابقه آکادمیکی که در ایران وجود داره، دانشکده‌های هوافضایی که زیاد هست در ایران، دانشجوهای هوافضایی که فارغ التحصیل میشن، خیلی‌هاشون میرن دنبال ساخت درون ها به خاطر اینکه هزینه کمتری داره و خیلی راحت‌تر میشه با این شرکت‌های دانش بنیان دنبال ساختشون رفت. اون فناوری‌های جدید، رسیدن اطلاعات خیلی راحت‌تر از دنیا به وسیله اینترنت، این باعث شده که به هر حال خیلی سریعتر بتونن به اون فناوری‌هایی که میخوان در بازارهای تجاری هم داره، تو بازار آزاد هم بخشایی از فناوریش وجود داره. کاملا درسته. چند منظوره بودن هواپیمای بدون سرنشین باعث شده که خیلی سریع بتونن اینا رو تغییر کاربری بدن. همین روسیه الان همین شرکت آلباتروس که صحبتش هست که داره با ایران کار میکنه، یکی از سوابقش ساختن درون‌های برای سمپاشی و کشاورزی اینجور چیزاست که اینا رو خیلی سریع دارن تغییر کاربری میدن. و در ایران هم همینطور شد. از همون هواپیماهای کنترل از راه دور اسباب بازی شروع کردن و الان به این صنعتی رسیدن که واقعا در منطقه قابل توجه هست. ولی خب کشورهای دیگه هم دارن سعی میکنن که خودشونو برسونن. عربستان سعودی، امارات با تزریق پول و همینطور فناوری بین‌المللی دارن سعی میکنن که از این نظر هم بتونن به ایران برسن. اسرائیل هم که جای خودش داره، ولی بله همونطور که اشاره کردین جایگاه ایران در زمینه هواپیما بدون سرنشین هم از نوع انفجاری هم از نوع شناساییش قابل توجه هست در منطقه و پیشرفته تر هم خواهد شد، چون تجربه نشون داده که براشون جوابگو هست و با توجه به سرمایه گذاری که براش میکنن ارزش افزوده زیادی داره. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن. جنت یلن، وزیر خزانه‌داری آمریکا، در سفری 4 روزه به چین رفته. سفر خانم یلن 3 روز بعد از اونه که پکن در میانه تشدید جنگ تجاری با واشنگتن اعلام کرد صادرات گالیوم و ژرمانیوم، 2 ماده حیاتی برای صنعت ساخت نیمه رسانا و تراشه رو محدود میکنه. بنا به گزارش سازمان زمین‌شناسی آمریکا، چین بزرگترین تولید کننده گالیوم و ژرمانیوم. محدودیت صادراتی تازه چین بعد از اونه که پکن 2 ماه پیش شرکت مایکرون تکنولوژی، یکی از چند شرکت آمریکایی بزرگ سازنده تراشه، رو تحریم کرد. تصمیمات چین پاسخی به محدودیت‌های صادراتی دولت بایدن که کمتر از 1 سال پیش اعلام کرد شرکت‌های چینی نمیتونن بدون دریافت مجوز از دولت آمریکا تراشه‌های پیشرفته و تجهیزات ساخت تراشه رو خریداری کنند. کوشیار عظیمیان، متخصص هوش مصنوعی از سان فرانسیسکو با ماست. آقای عظیمیان، میدونم که در جایی که شما هستید تراشه ها اکسیژن به شکلی برای شرکت های فناوری، چه در زمینه هوش مصنوعی چه در زمینه های دیگه. چقدر فکر میکنید که این محدودیت هایی که چینی ها دارن وضع میکنن میتونه ضربه‌ای بزنه به وضعیت پیشرفت فناوری هایی به خصوص مثل هوش مصنوعی؟ حالا من الان برلینم، برای 2-3 شب اتفاقا خیلی راجعش صحبت کردیم. من یه تصویر کلی از این داستان بدم که دعوا سر چیه. ببین کلا دنیای تکنولوژی، دنیای AR، VR، همه تکنولوژی‌های جدید، حتی تکنولوژی‌های نظامی داره میره به سمت هایپر کامپیوتینگ، اکسلراتور کامپیوتینگ، محاسبات سنگین و محاسبات سریع و همه اینا روی این چیپ‌های جدید انجام میشه، به خصوص GPU ها، تراشه‌های کامپیوتری. این چیپ ها رو به نوعی به قول شما به عنوان اکسیژن میشه نگاهش کرد، به عنوان نفت دنیای مدرن میشه نگاه کرد و همه میگن جنگ بعدی بر سر این چیپ ها خواهد بود. حالا این چیپ وقتی صحبت میکنیم، تولید چیپ یه
مدلی هست بهش میگم فاندری مدل که دو قسمت داره، یعنی چیپ رو یکی طراحی میکنه، یکی دیگه میسازه به طور فیزیک، یعنی پرینتش میکنه یا تولیدش میکنه. اون قسمت بعضی هم اصلا هر دو رو با هم انجام میدن. اون قسمت طراحی و دیزاین خیلی آمریکا جلوست از همه. کمپانی‌های مثل انویدیا که از همه جلوتره، مخصوصا تو جی پی یو، بعد حالا AMD، اینتل، حالا اپل خب توی پی سی ها خیلی، تو لپتاپ و اینا خیلی خوب شده این چیپ‌های M1 M2 M3 خیلی آمریکا جلوتره و اصلا چین اونقدر رقابتی نیست. بحث فب و بحث تولیدش، نکته اینه که تولیدات اینا به شکل بسیار عجیبی آخرین کوارتر پارسال 58% تولید تمام چیپ‌های دنیا توی تایوان بوده. حالا شما نگاه کنین آمریکا و چین دو تا مثلا مثل دو تا همسایه، دو تا قدرت خیلی بزرگ که با هم سر یه تیکه زمین خیلی کوچیک دعوا دارن سال‌هاست جدا از این چیپ، یهو مثلا فهمیدن نصف مثلا 58% ثروت مثلا حالا جی پی یو دنیا از طریق این کشوره میگذره. نه یهو فهمیدن که نه، ولی خلاصه این یه تصویر کلی از این درگیری است. اون داستان مایکرون و اینا که گفتین اون رو خیلی مهم نیست، به خاطر که اون کلا تکنولوژی عقبی هست. به قولی چین که تکنولوژی اصلی جی پی یو های انویدیا است که آمریکا نمیخواد به چین بده. چین اومد یه حرکتی بکنه که بگه ما یه حرکتی کردیم، اومد یه کمپانی آمریکایی رو تحریم کرد، کمپانی که اصلا تکنولوژیش کمپانی چون اونو داره، چون همه کشورها دارن، چین هم داره. حالا این کاری که دارن میکنن، دارن از اون به قول مرکز میخوان شروع کنن، از اون به قول زیر مواد اولیه رو میخوان جلوشو بگیرن. درسته؟ خب به حال اینا تهدید دیگه، میدونم ممکنه متوقف نکنه، ولی در مقابل اقداماتی که دولت آمریکا انجام داده اونا هم دارن واکنششون میدن. ضربه این چقدر میتونه ملموس باشه برای صنایع مثل هوش مصنوعی؟ ضربه میتونه باشه دیگه، در بلند مدت بالاخره اون فاندریا احتیاج دارن و همزمان که داره این درگیری تایوان داره هی بزرگ و بزرگتر میشه، این تلاش، ببینید سه لایه است، اون مواد اولیه و معادن و نمیدونم اون بحثایی که تخصص من نیست، لایه اوله. لایه دوم که اونو چینی‌ها توش خیلی خوبن و خیلی به خاطر که هم منابعش رو دارن هم خیلی خوب استخراج میکنن. لایه دوم بحث پرینت کردنه که اون تو تایوان بیشتر که الان دارن خارجش میکنن. لایه سوم دیزاینه که بیشتر تو آمریکاست. لایه یک و دو رو که آمریکا کمتر داره، خب تهدیده، هر دوش تهدید خیلی بزرگ، همه صنایع دارن تلاش میکنن به سرعت خارج کنن. لایه دو رو مثلا خب اون بایدن چیپ اکت بود که 50 بیلیون دلار سرمایه گذاری شد که بیان توسط کمپانی مثل اینتل یا خیلی از کمپانی‌های آمریکا بیان وارد آمریکا کنن. سامسونگ و یه سری کمپانی ژاپنی دارن بیلیون دلاری هی اینوست میکنن، به نوعی دارن از در پشتی دارن از تایوان خارج میکنن این تکنولوژی‌ها رو. حالا این بحث معادن هم داره صحبت میشه که تو کالیفرنیا بیاد انجام بشه، تو تگزاس بیاد انجام شه، ولی خب طول میکشه، زمان خواهد برد. همین تایوانی هم که مطرح میکنید سرش الان دعوای جدی وجود داره، خب میدونید بسیار از کشورها از جمله خود ایالات متحده اون رو به عنوان یک کشور مستقل نمیشناسن و خدا میدونه چه موقعی ممکنه چینی‌ها حتی سودا این رو داشته باشن که تایوان رو دوباره ملحق بکنن به سرزمین اصلی و اون موقع فکر میکنم داستان خیلی حتی پیچیده‌تر از امروز هم میشه. خیلی ها معتقدن اصلا از نظر ژئوپلیتیک تایوان حساس ترین، یعنی فکر کنم تقریبا اصلا الان کانسنسس وجود داره سر این قضیه که مهمترین نقطه دنیاست و حتی خیلی ها میگن اصلا جنگ اوکراین به نوعی رقص قبل از این جنگ آخری که جنگ اصلی است که سر تایوان خواهد بود. همینطور که میگه هم از نظر ژئوپلیتیک خیلی مهمه، از نظر نظامی اونجا آمریکا نیرو داره، هم از نظر این چیپ که به نوع حیات تمام تکنولوژی‌های مدرن دنیاست از تو تایوان میگذره و خیلی ها صحبت میکنن که دو تا کشور به نوعی دارن وابستگیشون رو به تایوان کم میکنن تا آماده این جنگشن. یه چیزی هم که حالا میبینه اپتایت، اشتها برای این جنگ زیاده، هم اون طرف هم تو آمریکا. من 5 سال پیش خیلی اصلا این بحثا نمیشد، ولی داره عوض میشه یکم شرایط، هم دموکرات‌ها هم ریپابلیکن‌ها خیلی کسی حداقل از دیکاپلینگ همه دارن دفاع میکنن. حالا آقای عظیمی، ما حدود نیم قرنه که به این پردازش سیلیکونی عادت کردیم، تنها چیزی که میشناسیم همینه، حالا تا یه اندازه این اواخر پردازنده‌های کوانتومی. چقدر فکر میکنید که این دعواهای سیاسی بین کشورها ممکن اصلا مسیری رو فراهم بکنه که به یک نوع دیگری از پردازش شرکت‌ها رو بیارن؟ بحث کوانتوم که بحثی که همیشه، خب کوانتوم اگر باشه خیلی قوی تره، ولی فیزیک قضیه حل نشده و تقریبا سالها هم هست
شاید 25 سال فکر می‌کنم از زمانی که به قول معروف سافت‌ور و تکنولوژی قضیه حل شده و فیزیکش خیلی کار سختیه دارن انجام میدن. تو آمریکا داره انجام میده، گوگل داره انجام میده، تو کانادا خیلی رفته جلو، چین، ولی اصلا ما در جایی نیستیم که بتونن جایگزین کنن. یعنی همین تکنولوژی جی پی یویی که الان انویدیا میده، این به قول معروف لبه تکنولوژی و الان چیزی که نقده اینه به اصطلاح. ممنونم از شما. کوشار عظیمیان، متخصص هوش مصنوعی از برلین. رسانه اجتماعی Threads در همون ابتدای رونمایی رسمیش با استقبال کاربران مواجه شده. این شبکه اجتماعی متعلق به شرکت متاست. مارک زاکربرگ، مدیر عامل شرکت متا که مالک فیسبوک و اینستاگرام هم هست، در این باره گفته Threads در همون ساعت‌های اولیه فعالیتش 10 میلیون کاربر رو جذب کرده. او Threads رو یک رقیب دوستانه برای توییتر معرفی کرده. فقط کسانی که حساب کاربری اینستاگرام دارن میتونن به Threads دسترسی داشته باشن. در حال حاضر این پلتفرم در 100 کشور جهان و برای مشتاقانی که از تغییرات اخیر توییتر ناراضی بودن فعاله، اما به دلیل قوانین نظارتی برای کشورهای عضو اتحادیه اروپا هنوز در دسترس نیست. تصور میکنم ترز تهدید بزرگی برای توییتره، برای اینکه از خانواده متا و اینستاگرام میاد. اینستاگرام در مقایسه با 250 میلیون کاربر توییتر 10 برابر بزرگتره، چون 2 میلیارد کاربر داره. اگه از هر 10 کاربر اینستاگرام فقط یه نفرشون به ترز بپیونده، توی چشم به هم زدن از توییتر سبقت میگیره. علیرضا منافی، پژوهشگر آزاد اینترنت و امنیت دیجیتال از ترکیه با ماست. آقای منافی، به گمانم یکی از بزرگترین چالش‌ها برای شبکه‌های اجتماعی نوظهور پیدا کردن کاربر هست طبیعتاً دیگه، و متا در یک موقعیت ویژه قرار داره برای اینکه میلیاردها کاربر همین الان در اینستاگرام هستن و ناگهان میتونن مهاجرت بکنن به این پلتفرم جدید. این چقدر تهدیدی جدی میتونه باشه برای آقای ماسک و شرکتش توییتر؟ درود بر شما. بله، خب اول از همه ما اینو فکر کنم بد نباشه که بگیم که اون دعوا و جنگی که ایلان ماسک به دنبالش بود که با زاکربرگ داشته باشه، به نظر میرسه که قبل از این که به رینگ کشیده بشه در دنیای دیجیتال شروع شده. اما موردی که باید مد نظر داشته باشیم اینه که متا اومده یک سری چیزها رو مد نظر قرار داده و مشکلاتی که توی توییتر بوده مخصوصا این اواخر رو رفع کرده. از جمله مثلا محدودیت کاراکترها رو کرده 500 تا، یا مثلا ویدیو رو تا 5 دقیقه میشه آپلود کرد و مواردی از این دست. مهمترینش هم اینه که از پایگاه داده‌ای که داره، یعنی کاربران اینستاگرام استفاده میکنه که این خیلی کارو جلو میندازه. اما موردی که وجود داره و به نظر من مهم هست اینه که اگر بخوایم به دو بخش تقسیمش کنیم، یک ساختار محتوایی در نظر بگیریم و یک ساختار تکنیکی، متا تونسته اون ساختار تکنیکی که این اواخر باهاش توییتر مشکل داشته رو برطرف کنه، اما چیزی که توییتر رو توییتر کرده اون ساختار محتوایی هست. اون چیزی که اون قشر پروگرسیو رو تونسته فعال نگه داره توی توییتر، اون آزادی بیانی که همیشه در صدر توییتر بوده و حتی در دادگاه ها نتونستن که توییتر رو مجبور کنن که حقوق کاربران رو زیر سوال ببرن. اگر که متا بتونه این مورد رو هم در فعالیت خودش لحاظ کنه، در کنار کارهای عظیم دیگه‌ای که داره میکنه، مثلا این که داره از پروتکل اکتیویتی پراپ استفاده میکنه برای این که در آینده کاربرها بتونن حسابشون رو همین جوری منتقل کنن به یک پلتفرم دیگه. مثلا اگر یه نفر توی تریدز حساب داره، شاید 5 سال دیگه وقتی خواست بره توی ماستودون، همین جوری به صورت کامل حسابش منتقل میشه به ماستودون با محتویاتش، که این ورود به عرصه جدید شبکه‌های اجتماعی که میتونه متا درش پیشرو باشه. اما خب همه ما میدونیم که توییتر چندین ساله که توییتر و رقابت باهاش انقدر آسون نیست. یکی از کلماتی که آقای زاکربرگ در توصیف این پلتفرم جدید استفاده کرد و برای من جلب توجه کرد، گفتش که می‌خوایم محیطی دوستانه باشه. می‌دونیم که توییتر در بسیاری از موارد محیطی دوستانه نیست، خصومت‌های زیادی اونجا شکل لفاظی‌های توییتی میگیره به خودش و پلتفرم مهمی است برای اطلاع رسانی، خبر، جنجال‌های سیاسی. چقدر فکر می‌کنید با توجه به رویکردی که متا به طور کلی داره، مثلا در پلتفرمی مثل اینستاگرام که سعی می‌کنه همه چیزو خیلی دوستانه و خانوادگی و خوشحال نگه داره، میتونه در چنین فضایی رقابت کنه؟
بله خب اگر که قرار باشه پایگاه داده‌ای متا از همین اینستاگرام باشه، کاربراش رو از اینستاگرام بگیره، خب قاعدتا فضای لطیفتری داره و اگر که قرار هم باشه که سیاست گزارش هاش رو هیچ تغییری نده و اولویتش گرفتن کاربرهای توییتر نباشه، منعطف نباشه، خب قطعا همین فضای دوستانه رو حفظ خواهد کرد. اما باید ببینیم که اولویت متا الان دامن زدن به کوچ اجباری کاربران توییتر هست، گرفتن اون کاربرا هست، یا اینکه از همین پایگاه داده‌ای که داره که بیش از 2 میلیارد کاربر اینستاگرام داریم مثلا به 1/4 هم اگر بتونه بگیره بسنده میکنه. در کنار این که خب هنوز هم که هنوزه با این که متا داره سعی میکنه که شفافتر از گذشته باشه، گفته ما دیسنترالایز میکنیم، اطلاعات رو سعی میکنیم که به صورت متمرکز نباشه، ولی در همین روز اولی که منتشر شد داریم میبینیم که متا در هر پلتفرمش همون سیاست کسب درآمد و تجارت از داده کاربرا رو در پیش گرفته. الان ما امروز دیدیم که توی جزئیاتی که منتشر شده همین پلتفرم جدید نشون داده میشه که اطلاعات مالی، اطلاعات حوزه سلامت، حتی فعالیت‌های مکانی، جاهایی که کاربرا رفت و آمد کردن رو ثبت میکنه. چیزی که افرادی که توی توییتر هستن بخش اعظمشون ممکنه به این موارد حساس باشن و سعی میکنن که حریم خصوصیشون بیشتر حفظ کنن. ممنونم از شما علیرضا منافی، پژوهشگر آزاد اینترنت و امنیت دیجیتال از ترکیه. ممنونم از شما که بیننده بخش اول برنامه 24 امشب بودید. برنامه رو با تصاویری زنده از نشست شورای امنیت سازمان ملل متحد در نیویورک که درباره بررسی آخرین شرایط کشور بحران زده هایتی به پایان میبریم. هایتی دستخوش خشونت و ناآرامی بین باندهای تبهکار با دولت این کشوره.